بسم الله الرحمن الرحیم. امیرحسین هستم، شیعه هدایت یافته از بلژیک. ضمن عرض سلام خدمت اساتید بزرگوار و عمر با عزت برای نزدیکم از درگاه خداوند. و اما بعد مطلبی رو در مورد امام زمان شیعه میخواستم عرض کنم. این که متاسفانه آنها که در ایران خود را شیعه اهل بیت میدانند، اکثر آنها مردمی ساده دل و پاک سرشت هستند که به دلایل مختلف از جمله آشنا نبودن به زبان عربی و یا نداشتن فرصت برای مطالعه چند آیه کوچک قرآن را مثل جدول ضرب حفظ کرده که بیشتر در خانه نماز میخوانند تا مسجد. مفهوم کلماتی را هم که بیان میکنند با دقت توأم با معرفت به کلام خداوند توجه نکرده و توتیوار سوره فاتحه را خوانده به مفهوم آن اعتنایی ندارند. تنها چیزی که بلد هستند این که هر سه‌شنبه به جمکران بروند و حاجات خود را نوشته در چاپ بیندازند، یا اینکه به امام و امامزاده رشوه به نام نذر بدهند تا اینکه حاجات دنیایی آنها برآورده گردد. چرا که اهل بیت پیامبر را خدا نمی‌دانند ولی از خدا هم جدا نمی‌دانند. میگویند چه به درگاه خدا راز و نیاز کنیم و چه تر قبر برویم و حاجت بخواهیم. عطای آنها مانند عطای خداوند است، یعنی از مشرکین مکه هم مشرک‌ترند. حال که قرن 21 و قرن تکنولوژی و ارتباطات باز در گوشهای خود پنبه و موم گذاشتن تا صدای توحید را نشنوند، چون برایشان ناگوار است. در مورد ولادت امام زمان هم چیزی زیادی بلد نیستند، چون عادت کردند که در حسینیه ها و تکیه ها چای و حلوا بخورند و مانند بز اخفش سر خود را تکان دهند. اصولا اهل تفکر و تدبر نیستند. 40 روایت در اصول کافی در مورد ولادت امام 12 وجود دارد که 35 روایت آن جعلی و 5 روایت دیگر هم افرادش ثقه نیستند. به همین دلیل آخوندهای مکار و مشرک میروند سراغ کتاب‌های اهل سنت که از طریق کتاب‌های اهل سنت و جماعت وجود امام را ثابت کنند، مانند ابن حجر عسقلانی و ذهبی و غیره. حال سوال اینجاست که شما که این افراد را دشمن اهل بیت و ناصبی می‌دانید، پس چطور از کتاب‌های آنها دلیل می‌آورید؟ آیا تولد امام سری بوده یا علنی؟ اگر علنی بوده مدارک آن کجاست؟ اگر سری بوده و کسی جز امام 11 هم از آن خبر نداشته، این راویان در خانه امام عسکری چه کار میکردن؟ آیا شب و روز در اتاق خواب امام بودن که خبر داشتن که یک شبه حامله شده و صبح هم زایمان کرده؟ اگر کسی سوال کند چطور امام 1000 اندی سال است که زنده است، میگویند نوح هم 900 سال زنده بوده. بله زنده بوده و بقیه افراد در زمان آن حضرت نوح هم همانطور عمر میکردن، نه اینکه آنها 50-60 سال عمر میکردن از دنیا میرفتن و حضرت نوح 10 برابر نسل خود عمر میکرده که این با هیچ عقل و منطقی سازگار نیست. ضمن اینکه آن افراد حضرت نوح را میدیدن و با او هم نشین بودن و صحبت میکردن. امام را که کسی ندیده و معلوم نیست که کجاست. گاهی میگویند در جزیره خضرا یعنی جزیره سبز، در مثلث برمودا در خاک آمریکا، و گاهی هم چوپان دروغگو با یک واسطه میگوید در تهران است و ازدواج کرده و 2 بچه دارد. جل الخالق. بعد برای اینکه مردم را در شک نگهدارند یک حدیث جعل کرده که کان من الفقهاء صائنا لنفسه حافظا لدینه مخالفا لهوائه و فی العوام یقلدون، که مردم چشم و گوش بسته هر چی که ملا و آخوند میگوید قبول کنند، چون اینها وکیل شده و نایب امام هستند. بعد امام که ظهور میکند 313 تن یاران او هستند که شیعیان خاص آن حضرتند. سوال من این است که در این 1000 اندی با این همه آیت الله و آیت العظما و حجت الاسلام و فقه الاسلام و شیخ الاسلام 313 تا نشده که ظهور فرمایند؟ این آخوند در طول این سالها از بین آنها 313 نفر هنوز پیدا نشده که ظهور کند. فقط گاهی به خواب این آخوند یا آن آخوند می آید، یا اینکه آخوند مشهدی که در جاده و در سرما اتومبیلش خراب می شود یک مرتبه یک نفر در سوز و سرما پیدا می شود
ماشین آقا را درست می کند و بعد هم یک مرتبه غیب می شود و آخوند بالای منبر می گوید حیف شد، امام زمان بود و من نفهمیدم. حال فهمیدیم که امام زمان غیر از اینکه فیزیک و شیمی و هندسه و نجوم و ریاضیات میداند، مکانیکی هم بلد است. فقط نمیدانم که ماشین‌های قدیمی را فقط تعمیر می‌کند یا به اتومبیل‌های جدید کامپیوتری و دیجیتالی هم وارد است. خدایا، خداوندا، ملت ایران و مسلمانان جهان را از شر این مفسدان فی الارض ایمن دار و نابودشان فرما. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.